یه روز یه گاوی پاش میشکنه، کشاورز دامپزشکو خبر میکنه. دامپزشک میاد و میگه که اگر تا 3 روز دیگه گاوت روی پای خودش نایسته باید اونو بکشی. گوسفند از این ماجرا با خبر میشه و میره پیش گاو. بهش میگه که بلند شو روی پای خودت وایسا. گاو هر چقدر تلاششو میکنه نمیتونه. روز دوم دوباره میره پیش گاو و بهش میگه که بهت میگم بلند شو روی پای خودت وایسا. گاو بازم تلاششو میکنه و نمیشه. روز سوم میره پیش گاو و بهش میگه که اگه روی پای خودت نایستی کشاورز رو میکشه. گاو هم دیگه نهایت تلاششو میکنه و موفق میشه و روی پای خودش میسته. کشاورز وارد طویله میشه و میبینه که گاو روی پای خودش ایستاده. حسابی ذوق میکنه و خوشحال میشه و جشن میگیره و توی جشن گوسفند رو قربونی میکنه. نتیجه اخلاقیش هم اینه که 1. خودتون رو نخود هر آشی نکنید. 2. به هیچ گاوی کمک نکنید.